मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे چی؟ ببینم مینا اعتراضی داره؟ آقا صاحب خوب میدونی اگه از طرف تو جواب رد باشه نتیجهش خیلی بد میشه. نه قادر خان به دل نگیر. مادر دیگه از دوری دخترش ناراحته. این چه حرفیه وقت خواستگاری داری میزنی؟ یکم آروم باش. یه چایی چیزی برای قادر خان بیار. باشه. حسنا زود چایی بیار. آی مینا مبارکه. دهنتو شیرین کن. زمان عقدت با داداش قادر تعیین شد. چرا اینجوری میکنی؟ حسنا برو، الان میخوام فقط تنها باشم. چرا عصبی هستی؟ تو که میدونی با داداش قادر نامزد شدی، پس این کارا چیه؟ من نمیخوام ازدواج کنم. برو به مامان بابا اون عبدالقادر بگو. آروم حرف بزن، کسی بشنوه چی میگه؟ بذار بشنون. این زندگی منه. من نمیخوام اینجا با محدودیت زندگی کنم. مینا عاقل باش، داداش قادر خیلی پول داره، به هر چیزی که بخوای میرسی. حسنا این زندگی منه. من میخوام به دل خودم زندگی کنم، به رویاهام برسم. هیچکی حق نداره در مورد زندگی من تصمیم بگیره. مینا عاقل باش، الان دیگه هیچ کاری نمیشه کرد. دایی جان به داداش جواب مثبت داده، فردا عقدته. درستش هم همینه که رو حرف بابات حرف نزنی. من میرم ناهار درست کنم و زندایی هم گفتش که بری واسه فردا لباس مباس بخری. من میرم، تو هم زود بیا. زندایی خیلی خوشحال میشه. باید لباس خوب بگیریم. تو چرا ساکتی؟ چرا چیزی نمیگی؟ داری به داداش قادر فکر میکنی؟ تو چرا نمیفهمی؟ اون آدم خیلی خوبیه، فقط یکم سخت گیره. نمیخوام در موردش حرف بزنم. تو چرا اینجوری میکنی؟ ناسلامتی فردا عقدته. لطفاً دیگه خفه شو. باشه؟ من آرزو داشتم که تو وقتی عروس بشی با دستای خودم آرایشت کنم. یعنی چه کارایی که نمیخواستم برات بکنم. یعنی یه طوری که آی مینا، ویکی یه دقیقه منو ببین. تو اینجا چی کار میکنی؟ چی شده؟ میخوام یه چیز مهم بهت بگم. مینا کجا رفتی؟ وایسا ببینم تو اینجا چی کار میکنی؟ داداش چی شده؟ چرا نگرانی؟ داداش من تنهایی اومدی اینجا؟ کسی باد؟ عجب، اون پسره دیگه کیه؟ داداش چی داری میگی؟ منو با خودت ببر شهر. واقعا؟ این که خیلی خبر خوبیه، اما چی؟ من که فردا شب با اولین اتوبوس میرم. پسره ولگرد، تو کی هستی ها؟ عبدالقادر، با نامزد من چی کار داری؟ ولش کن. داداش ولش کن. بسن برو. ولش کن، من نمیشناسمش. از اینجا اومد میخواست آدرس بپرسه. من نمیشناسمش. برو تو ماشین میرسونمتون. ما خودمون میریم. من ازت اجازه نخواستم، گفتم برو تو ماشین بشین. برو. بریم.
ده بجم دیگه. اون پسره کی بودش؟ کیو میگی؟ خودت میدونی دارم کیو میگم. بگو ببینم چی به هم میگفتین؟ بهت گفتم دیگه، ناشناس بود، اومد آدرس پرسید. چیکار کنم؟ یعنی باید به حسنا بگم؟ به چی فکر میکنی؟ خب حسنا، من به تو دروغ گفتم. دروغ؟ راستش اون پسره اسمش ویکیه، از شهر اومده. راستش به من پیشنهاد کار داده. چی؟ چی میگی تو؟ دایی و زندایی بفهمن و داداش میکشتت. حسنا، تو رو جون من قسم، در این مورد به هیچ کی هیچی نمیگی و اگه چیزی به کسی بگی بعدش جنازه منو میبینی. به قسم خوردن نیاز نیست مینا. ببین، بهتره هرچی زودتر این فکرها رو از سرت بیرون کنی. مثل اینکه یادت رفته فردا عقدت دختر. به چه چیزایی داری فکر میکنی؟ دختری دیوونه شده. هیچ که منو نمیفهمه، حتی حسنا. من نمیخوام با اون عبدالقادر ازدواج کنم. چرا هیچ که منو نمیفهمه؟ لباس حسنا رو باید بپوشم که کسی منو نشناسه. اینجوری میتونم فرار کنم.
چرا بازه؟ مینا اینو ببین. مینا، این دختر کجاست؟ مینا کجایی؟ وای حالا چی کار کنم؟ مینا کار دست خودت ندی. زندایی خار این چه وضعیه؟ اگه تصادف میکردی چی؟ عجیبه. دایی جان بیدار شین. چیه؟ چی شده؟ چه خبره؟ چی شده؟ دایی جان مینا خونه نیست. تو معلومه چی داری میگی؟ زندایی به خدا راست میگم، همه جا رو گشتم نبود. داره چرت میگه. کجاست مگه؟ همینجا تو خونه هست، هی از خودش حرف در میاره. نه دایی جون، من همه جا رو دیدم نبود. خب چی شده؟ بنال نصف جونم کردی، بگو دیگه. صندوقم باز بود و طلاها نبودن. داره دروغ میگه، به دخترم تهمت میزنه، میخواد که بدنامش کنه. من الان میرم. دایی جون منم میرم باهاتون ببینم میام. چه خبره. زیاد دور نرفته، منم باهاتون میام. شما همینجا منتظر من باشید. کجا میتونه بره؟ بیا بریم، بیا زود باش. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. آقای ویکی، ببخشید. باشه خداحافظ. آقا صاحب کجا میریم وقت شب؟ چی شده آخه؟ نگران به نظر میرسی. قادر خان والا، مینا از خونه زده بیرون، خونه نیسته. چی؟ من میدونم کجاست. بیا بریم. کجاست قادر خان؟ بگو. کجاست؟ نشون بده. ای خدا، ای خدا، قلبم داره از جاش کنده میشه. مینا تو کجا رفتی؟ زندایی بیا یکم آب بخور. میگم اونو ببرش کنار. بهم بگو، تو باید بهم بگی. تو میدونی اون کجا رفته، باید بهم بگی کجاست. به من بگو کجا رفتی، باید به من بگی اون کجاست. بهم بگو. زندایی بگو. خدا رو شکر که پیدات کردم. تو
اینجا چی کار میکنی؟ من میخوام باهات بیام شهر. ولی خانوادت، نامزدت خیلی خطرناک به نظر میرسید. اون نامزدم نیست. نمیخوام باهاش ازدواج کنم. من از خونه فرار کردم. تو رو خدا منو با خودت ببر. اما خانوادت، اونا نگرانت میشن. اگه بفهمن و به پلیس خبر بدن، اون وقتی من اینجا نباشم چجوری میخوان منو پیدا کنن؟ لطفا منو با خودت ببر. من نمیتونم برگردم. باشه خوبه، اما اگه گیر افتادیم من سریع اعتراف میکنم. هیچ صنمی هم باهات ندارم، خود دانی. باشه خوبه، حالا از اینجا بریم دیگه. رابیا بریم دیگه. آقا صاحب تو این ماشین رو ببین، من اونو میبینم. وایسا مینا. بله بفرمایید، چی شده؟ ایشون همسرمه. جناب عالی کی باشی؟ ببخشید من دنبال دخترم میگشتم. آقا صاحب پیداش کردی یا نه؟ نه پیداش نکردم. تو چی؟ منم پیداش نکردم. ای خدای بزرگ. آقا صاحب اگه مینه رو پیدا نکردی واسه تون اصلا خوب نمیشه، میفهمی که؟ بریم بگردیم. از این طرف. بیا داخل. اینجا کجاست؟ خونه منه. خونه تو؟ چیه خوشت نیومد؟ نه بابا، منظوری نداشتم. تو شهرهای به این بزرگی یه خونه داشتنم غنیمته. من خیلی گشنمه. صبحونه آماده میکنی؟ چی؟ صبحونه آماده میکنی؟ آره، ولی تو به من گفتی که بازیگری. آره یادمه گفتم، ولی صبح به این زودی همه شرکت ها و آژانس ها بستن. یه چیزی بخوریم بعد صبحونه میریم، باشه؟ حالیه. حالا حاضر میکنی یا از بیرون بخرم؟ نه حاضر میکنم. آشپزخونه کجاست؟ از اون طرفه. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دخترم کجاست؟ ازش چه خبری داری؟ خبر پیدا کردی؟ هیچ خبری ازش نیست. کجا رفته؟ آخه این چه کاری بود با من کردی؟ نه اینجوری نگو. دختر من اینجوری نیست. نه حتما یکی از راه به درش کرده. اون اینجوری نیست. نمیتونه همچین کاری بکنه. من که دارم میگم اون فرار کرده، ما رو رسوا کرده. قادرخواه منو ببخش، نتونستم از امانتت محافظت کنم. نه آقا صاحب،
این اشتباهی نیست که قابل بخشش باشه. تاوان اینو همتون باید بدین. داری چی میگی قادر؟ این که تقصیر ما نیست. اون یواشکی از اینجا رفته، ما حتی نمیدونیم که کجا رفته. مگه از این خونه نرفته؟ اون امانت من بود، ولی شما نتونستین ازش محافظت کنین، گذاشتین بره. به اینم فکر نکردین که چه عواقبی براتون داره. ببین قادر جان، باور کن، به خدا قسم ما نمیدونستیم اینجوری میشه. چرا باور نمی کنی آخه؟ من دیگه هیچی نمیدونم آقا صاحب. یا مینه رو برام پیدا میکنین یا که چی؟ یا منتظر تصمیم شورا باشین. ها؟ شورا؟ عبدالقادر پسرم، باور کن به خدا ما نمیدونیم کجاست. اگه میدونستیم میخواد بره، باور کن جلوشو میگرفتیم، نمیذاشتیم که بره. ببین خاله، به من دیگه ربطی نداره. یا آدرس مینه رو بهم میدین یا منتظر تصمیم شورا باشید. قادر خان تو رو خدا. بیار دیگه، مردم از گشنگی. این چیه؟ این دیگه چه املتیه؟ ولی من فقط همینو بلدم. بی خیال بابا، میرم بیرون میخورم. کجا میری؟ یه جلسه مهم دارم. من تنهایی اینجا چی کار کنم؟ به خاطر تو دارم میرم دیگه. با تهیه کننده جلسه دارم. خب منم با خودت ببر. تو به ظاهرت یه نگاه بنداز. به نظرت اینطوری میتونم ببرمت؟ لباس دیگه هم دارم، میخوای برم بپوشم؟ نمیخواد، میدونم چی داری. منو نگاه، یه فکرایی دارم. پیش من یه سری لباس هست، تو از اونا بپوش. خوبه، پس برو بیار. الان میارم. اگه نمیخوره خودم میخورم، خیلی گشنمه. الان چی میشه؟ اگه شورا بر علیمون تصمیم بگیره، آخه ما باید چی کار کنی؟ چی کار کنی؟ بگو ببینم، چرا چیزی نمیگی؟ برو عبدالقادر رو راضی کن، بگو تقصیر ما نیست، نمیدونیم اون کجاست، باید چی کار کنیم؟ بهش بگو. آخه من چی بگم؟ اون که یه غریبه است. وقتی دختر خودمون به فکرمون نیست، از دیگران چه انتظاری داری؟ زنده ای، بیا یکم آب بخور، مینا حتما پیدا میشه. ببرش کنار. بگو ببینم، تو میدونی مینای من کجاست؟ بگو کجاست؟ بگو کجاست؟ بلم کن، تو میدونی کجاست؟ باید بهم بگی کجاست؟ باید بهم بگی. باور کنی من نمیدونم. این جواب لطفی بود که دایی در حقت کرده. آره ولش کن، آروم باش. بگو ولش کن. بگو. آخه تو میدونی کجاست؟ بهم بگو که کجا رفته. من دخترم از تو میخوام. تو باعث شدی که اون فرار کنه. آره تو باعث شدی. دایی جون به خدا من نمیدونم مینا کجاست. دایی به خدا من نمیدونم مینا کجاست. باور کنی دروغ نمیگم. چرا داره دروغ میگه؟ حرفشو باور نکن، اون داره به ما دروغ میگه. تا چرا از اینجا نمیری؟ دست از سرمون بردار. چرا نمیری؟ به خدا من نمیدونم. به خدا نمیدونم. تو همینجا منتظر باش، من زودی میرم و میام. هوی ببین چیکار کردی؟
الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. عزیزم تو چرا ناراحت میشی؟ من که گفتم فیلم بعدی تو نقش اولی. آره من یه 10 دقیقه دیگه بهت زنگ میزنم. باشه؟ چطوری رئیس؟ تو اینجا چی میخوای؟ برو بیرون. ای بابا رئیس، الکی عصبی میشی ها. برات خبرهای خیلی خوبی آوردم. من هیچ خبری رو نمیخوام. برو از اینجا، گم شو بیرون. رئیس یه بار به حرفای من گوش بده. براتون عکسای شاهکاری آوردم. اصلا تو زندگیت همچین چیزی ندیدی. من به آدم دغل‌بازی مثل تو نمیخوام گوش بدم. میدونی که چقدر به هم بدهکاری. یادته یا فراموش کردی؟ آره رئیس، همه چی یادمه. شما خیلی سریع عصبانی میشی. همه بدهیاتو پرداخت میکنم، نگران نباش. فقط جون من یه دقیقه این عکس‌ها رو ببین. عکس‌ها؟ چه جور عکسایی؟ حالا شد. اینو ببین. نگاه کن. عجب چیزیه. به هر تهیه کننده این عکس‌ها رو نشون بدی شک نکن رو هوا زدتش. چرا بر منو نگاه میکنی؟ ماشینمو زدی داغون کردی، حالا اینجوری هم زل زدی به من. الو صدا میاد؟ چی شده خانم؟ این مزاحمتون شده؟ شما سرتون تو کار خودتون باشه بهتره. پس تو هم میشنوی هم میبینی. صبر کن الان پلیس رو صدا میزنه. یه لحظه گوش بدین. تقصیر من نبود، من مقصر نیستم. من واقعا تقصیر تو نبود. زدی ماشینمو داغون کردی بعد میگی من مقصر نیستم. شما جای اشتباهی پارک کردین. پس اینطوریه. اول ماشین رو داغون کردی، الانم تقصیر رو گردن من میندازی. تو نمیدونی که من کیم. خب کی هستی؟ من قراره بازیگر بزرگی بشم و آدمایی مثل تو در حسرت یه سلفی گرفتم با من خواهند بود. من با آدم کوچیکی مثل تو علاقه ندارم حرف بزنم. پول منو بده من برم. پول؟ این همه ضرر زدی به هم، پول اونو کی میده پس؟ ببینید یه لحظه به من گوش بدید. راستش ماستش نداری. یا پول منو میدی یا پلیس رو صدا میزنم. باشه صبر کن. امیدوارم که این واسه ضرر ماشینت کافی باشه. اگه هم نبود این کارت منه. میتونین با من تماس بگیرید. خوبه. حالا ماشینتو ببرون. من چرا من ماشینم اونور ببرم؟ تو ماشینتو از اونور ببر. ای بابا. زوم کن. رئیس اینو ببین. آها خب بزن بعدی. حالا اینو نگاه کن. خوبه. خیلی خوبه. بگو ببینم چه جوری پیداش کردی؟ تو که منو خوب میشناسی. چون میشناسمت میپرسم دیگه. مثل اون اولیه. اگر از دستت فرار کرد اون وقت چی کار کنیم؟ شما نگران نباشید. این بدبخت بیچاره جز من کسی نداره. این دفعه دیگه ببخشیدی در کار نیست. شما اصلا نگران نباشید. خوبه پس. امشب یه سر حتما میام خونتون. اما چی؟ این باید منو راضی کنه. اگه منو راضی کرد همه ی بدهیات با من تسویه میشه. رئیس شما نگران نباشید. هرچی شما بخواید. حله. ولی تو این کارها باید واسه منم یه نفعی داشته باشه دیگه. شما که میدونید جیب من خالیه. میدونستم. تا نفع خودت نباشه کاری نمی کنی. بیا بگیرش.
این مال تو. امشب ساعت 8. باشه رئیس، فعلا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نکنه مینا با اون پسره که تو بازار دیدم فرار کرده باشه. حسنا، تو رو جون من قسم، در این مورد به هیچ کی هیچی نمیگی و اگه چیزی به کسی بگی بعدش جنازه منو میبینی. باید به دایی و زندایی بگم. نه زندایی منو میکشه. مینا تو چی کار کردی؟ کجا فرار کردی؟ خدایا لطفا مینای منو برگردون. چرا دیر کردی؟ مگه چی شده؟ یکی از بغل زد به ماشینمون. چی؟ نگران نباش، من ازش پولشو گرفتم. این که خیلی زیاده. آره ازم ترسید. به به، بابا تو دیگه کی هستی؟ نرسیده حسابی پول درآوردی. یعنی چی؟ هیچی. حالا بگو ببینم چیزی میخوری؟ آره خیلی گشنم شده. بریم یه غذای خوب واسط بگیرم. از اولش هم میدونستم که با گفتن یا نگفتن آقا علی هیچی تغییر نمیکنه. تصمیم نهایی با شماست. پس لطفاً سفارش منو حتما بکنین که فیلم بعدی نقش اول من باشم. میدونم علی آقا حرف شما رو زمین نمیندازه. اینم حرفی که تو میزنی آخه. 2 فیلم قبلی تو صدر جدول بودی عزیزم. معلومه که فیلم بعدی هم نقش اولو خودت داری. خیلی ممنونم. راستی فراموش کردم، من براتون یه سری هدیه آوردم. چرا این همه زحمت کشیدی آخه عزیزم؟ تو از اولم خیلی کارا برام کردی. اوف وی وای، همشون مورد علاقه منن. چقدر قشنگن. خیلی رنگای قشنگی دارن. وای عاشقتم آریبا. خواهش میکنم. خیلی خوبن عزیزم. سلام. علیک سلام علی. ببین آریبا اومده دیدنت. آریبا تو اینجا چیکار میکنی؟ داشتم از اینجا رد میشدم، گفتم بیام شما رو هم ببینم. کار خوبی کردی. علی کجا میری؟ کار مهمی دارم. علی آریبا مخصوصا به دیدن تو اومده و تو میری. خیلی بده که عزیزم. خب باید بهم خبر میداد. من الان باید برم چون کار مهمی دارم. اما بشین. نگران نباش. علی همون کاریو میکنه که من میگم عزیزم. پس من دیگه کاملا مطمئن باشم؟ آره بهش فکر نکن، 100% میشه. خیلی ازتون ممنونم. چای تو بخور عزیزم. شکر که نمیریزی نه؟ نمیدونم که کی وارد سینما میشم. مینا اینا رو بگیر ببر تو آشپزخونه آمادهشون کن. اگه از تهیه کننده خوب پذیرایی کنی واسه فیلمش انتخابت میکنه. باشه. پسر اگه رئیس ببینه و انتخابش کنه دیگه واسه همیشه نونت تو روغنه. خیلی دیر کردی، بفرمایید بشینی. آره خیلی ترافیک بود، واسه همین دیر شد. عجب.
اون کجاست؟ صداش بزن. صداش میکنم. دندون رو جیگر بزن. ببین ویکی، من دیگه واقعا نمیتونم صبر کنم. زود باش. خیلی خوب، باشه الان صداش میزنم دیگه. مینا، تهیه کننده اینجاست، واسش آب بیار. باشه. سلام، خوش اومدین. سلام به روی ماهت. چی کار کردی تو؟ لباساشو خیس کردی. یالا ببر خشکش کن. من؟ برو زود باش. ببین چی کارش کردی؟ دستمال بده. چی کار باشه میکنی؟ بفرمایین از این ور. بیاین. بفرمایین. دستشویی اونجا. تو داری چی کار میکنی؟ هیچی، گفتم یه دقیقه بشینیم با هم حرف بزنیم. خب تو سالنم میتونیم حرف بزنیم. اوی بابا، اینجا حرف میزنیم. چت شده؟ ول کن منو. ولت نمی کنم. بیا اینجا. بهت گفتم به ولم من کن. گوش بده. چت شده؟ چی شده؟ برو ور. چی شده؟ حالتون خوبه؟ داری چی کار میکنی؟ چی کار کردی تو؟ دختر یه نادون احمق. ادب سرت نمیشه نه؟ داری چی کار میکنی واسه خودت؟ من امنه، چرا اینجوری حرف میزنی؟ اون مهمونمونه. مهمون؟ من اینجور مهمونای ناخونده رو خوب میشناسم. از کجا اینو آوردی شلی؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.